اینجا خانه بریان اصفهان وسط تهران. بریم اون فراد. برو بریم. آقا یه کاسه آب گوشتم کنار بریونمون رایگان هستش. یه پرس بریون تو خانه بریان اصفهان در تهران فقط 170 تومن. لسه باو در تمیز هم میشه باز کرد. حتما نباید بخوره تو سقف 3 طبقه بره ساختمون. ولی اینطوری بیشتر حال میده. آقا فراد قول میدم از بهترین بریونای اصفهان هیچی کم نداشته باشیم. این دارچینی می‌ریزیم کف یغلبی براتون. بله. برای مزه و رنگ بریون. این بریون گوشت گوسفنده، فقط سردست و قلبگاهه. بعد جیگر سفید رو بگی. این جیگر سفید کنار بریونه، چاشنی کاره. خیلی ها فکر میکنن تو خود گوشت بریون جیگر سفید هست، در صورتی که اصلا اینطوری نیست. بله کاملا درسته، همینجوریه. خیلی از مشتریان میان میگن آقا با جیگر سفیده، میگیم نه آقا اینجوری نیست. ما بارها هم توضیح دادیم گوشت خالص گوسفندیه، درجه 1. مثل کباب که میخوری فقط ادویه و سبزیجات داره دیگه، یه چیز خاصیه. فرق میکنه اینا. فراد جون حالا میریم تو فر واسه پختن. 10 دقیقه کار داره. آقا فراد این آب گوشته که بریون توش پخته شده. با این آب گوشت نون رو واسه قشنگ چربش میکنه. ببین با بخارش قشنگ نون آماده میشه. آقا فراد ببین رنگ بریون رو ببین چه طلایی خوبه. این بریون آماده است الان. اما فراد این جیگر سفید حالا میاد کنار بریونا. ببین این چاشنی بریون کنار بریونه. نخورم نمیذاری واسه هر کم نخواست براش نمیذاره. اینم خلال بادوم و ختم ماجرا. نونش هم هر کی خواست با این آب گوشته بیشتر چرب می‌کنه. بله هر کی خواست چرب‌تر می‌کنه، هر کم نخواست چرب نمی‌کنیم براش. آقا یه کاسه آب گوشتم کنار بریونمون رایگان هستش. هر کی بخواد براش چرب‌تر می‌کنیم، هر کی هم نخواد بدون چربی براش می‌ریزیم. کشکم می‌ریزیم براتون. یه طعم خیلی خوشمزه و عالی میشه با این. دارچین هم یه خورده می‌ریزیم روش، تزیینش می‌کنیم و عطر و بوشو داشته باشه. هم حضوری میتونین تشریف بیارین اینجا، هم بیرون بردارن. در تمیز هم میشه باز کرد. حتما نباید بخوره تو سقف 3 طبقه بره ساختمون. ولی اینطوری بیشتر حال میده. خانه بریان اصفهان اومدیم تو محله صدخندان خیابون تیسفون. اینجا هم سالن نقلی داخل سالن اصلیشون دارن، یه سالن هم اون انتها هستش که بریم با هم دیگه ببینیم. این سالن هم به تازگی به مجموعهشون اضافه شده که میتونین تشریف بیارین راحت غذاتون رو نوش جان بکنین. اینجا خورش ماست هم درست میکنن، 85 تومن سایز کوچیکش و سایز بزرگش 120 تومنه، با گوشت گردن گوسفندی و زعفرون و ماست چکیده، پر از گردو هم هست داخلش. آقا داستان کمشیرینیش چجوریه؟ تهرانی‌ها بیشتر اینجوریه. آره نسبت به اصفهان ما کمشیرین‌تر درست می‌کنیم و تهرانی پسندتره، چون اصفهان یه مقدار دلو میزنه، خیلی شیرینه. خیلی شیرین میشه، خیلی خوش‌خوراک‌تر و بهتر. خیلی هم عالی. حتی بریوناشون هم خیلی کم چرب میزنن اینجا، فقط هم خالص گوشت گوسفندیه که دنبه نداره. داخل خود گوشتش هم بدونید کلا بریون داستانش اینه که اصلا جیگر سفیدی داخلش نیست، جگر سفیدی میاد کنار کار که اینم دوست نداشته باشیم واسهتون نمیزنن. واقعا هم میگم یه بوی خیلی خیلی دوست داشتنی داره این غذا. اینم پک بیرون برشونه که قیمتش 170,000 تومنه. به کل نقاط تهران هم همین شکلی که میبینین ارسال میکنن. نون سنگک تازه میذارن واسهتون، آب گوشت رایگانش هست کنارش، سبزی و پیاز و لیمو ریحون داره. این ورم که خود بریون باز نون سنگک چرب شده هم داره. میزان چربی نونش دست خودتونه. بریان نام دیرینه این غذا. این که بریانی تنها غذای مخصوص اصفهان است که مکان تهیه و فروش آن جدا و منحصر است و معمولاً با غذای دیگر طبخ نمی شود. اهمیت آن را نزد اصفهانی ها می رساند. البته فقط اصفهانی های اصیل می دانند که نام این غذا بریان است و بقیه آن را به اشتباه بریانی می گویند. واژه بریانی در دستور زبان صفت نسبی است و در اصفهان به مکان و مغازه طبخ و فروش بریان اطلاق می شود و پسوند یای نسبت به صفت به جای اسم چسبیده است.
بنابراین نام خود غذا بریان است نه بریانیه. یک اتفاق دستوری ادبی نیز در این کلمه افتاده است و آن علم بالغلبه و یا مجاز عام و خاص است. در اقصی نقاط جهان به گونه‌های مختلف غذا بریان گفته می شده است و البته بیشتر آن را به شکل مرکب به کار می بردند، مانند بریان پلو، بریان قاز، بریان مرغ پروازی. این ترکیبات را می توان در رساله‌های کهن آشپزی ایرانی یافت. هم اکنون نیز در بسیاری از نقاط دنیا غذاهایی با نام بریانی طبخ می شود که به کل با آنچه در اصفهان بریان نامیده می شود متفاوت است، مانند بریانی هندی، بریانی برمه‌ای، بریانی خانگی بنگلادشی، بریانی سریلانکایی، بریانی عراقی و بریانی سندی. در ادبیات کهن ما نیز شواهد فراوانی از واژه بریانی وجود دارد که چه به صورت صفت برای غذایی دیگر و چه به صورت نام خاص غذایی قدیمی در معنای گوشت پخته همراه برنج و مخلفات دیگر استفاده می شده است. آنچه از شواهد متون ادبی و تاریخی برمی آید آن است که بریان اصفهان مشمول هیچ کدام از عناوین فوق نیست و غذای ویژه است که نمی تواند بیش از 400 سال قدمت داشته باشد. بنابراین نه آنان که نوشته اند سابقه بریان به روزگار زرتشت می رسد شاهد دقیقی برای اثبات آن دارند و نه آنان که قدمت آن را بیش از 180 سال قبل از اتمام قاجار نمی دانند از متون صفوی درباره بریان خبری دارند. بریان که امروزه اصفهانی‌ها و گردشگران اصفهان می‌شناسند، غذایی است پرچرب و مخصوص نهار که از گوشت گوسفند و جگر سفید تهیه می‌شود. امروزه ابتدا گوشت آبپز را چرخ می‌کنند و سپس آن را در حجم‌های اندک همراه با دارچین و نعنا خشک در کفگیرهای مسی پهن و روی آتش کاملا سرخ می کنند و سپس همراه مغز گردو و یا خلال بادام لای نانی چرب و خیس خورده از آب همان گوشت و با مقداری جگر سفید چرخ کرده سرخ نشده مصرف می کنند. نان نیز اگر سنگک یا خانگی باشد به دلیل حجم آن مطبوع تر است و به هر رو غذای چرب و سنگینی محسوب می شود، به ویژه که برخی تیلیت آبگوشت کشک را نیز در کنار آن با دوغ و ریحان و پیاز اضافه می کنند. همه اینها در اصفهان بسیار خواهان دارد. اما زمانی که بدانیم کیفیت طبخ آن در روزگاری نه چندان دور بسیار متفاوت بوده و همچنین پدیده سرخ کردن که ارزش غذایی آن را تنزل می دهد، در آن راه نداشته بر این دگرگونی که مانند بسیاری از پدیده‌های زندگی در شکل شتاب زده و قهقرایی امروز کاریکاتوری از شکل سنتی آن است، حسرت و افسوس می‌خوریم. بریان در دوره صفویه و قاجار. بسیاری از سیاحانی که در روزگار صفویه از اصفهان دیدن کرده اند، وصفی نیز از بریان اصفهان عرضه نموده اند. تاورنیه که مشاهدات خود را بین سالهای 1632 تا 1668 از ایران سلب کرده است، در سفرنامه خود می نویسد: ایرانیان گوشت را فقط در تنور کباب می نمایند و تنور آنها با تنور ما خیلی فرق دارد. تنور ایرانی گودالی است که به عرض و طول 2 پا و نیم و عمق 5 الی 6 پا در زمین حفر می کنند و با کمی هیزم و تیغ و گون گرم می کنند. سوخت دیگری هم دارند که عبارت است از سرگین 4 پایان که با خاکی آمیخته به دیوار می زنند که خشک می شود. بعد آن را روی هم انبار کرده در موقع سوزاندن تنور یا سوخت دیگر استفاده می کنند. گوسفند را آماده کرده و خرد نکرده در تنور می آویزند و در کف تنور هم دیگی پر از برنج می‌گذارند که با حرارت تنور و چربی که از آن می چکد پخته می شود. ژان شاردن نیز در همان حوالی بریان اصفهان را در 2 شکل توضیح می دهد. یکی قطعات درشت گوشت که در تنور با تابه بریان می شود.
یک طرز تابه کبابی دارند که گوسفند کامل، بره یا بز را با آب خودش بریان می کنند و بسیار عالی می باشد. او نیز مانند تاورنیه می گوید. تنورشان عبارت از حفره‌هایی در زمین می باشد. حیوان از سیخ آهنینی که بر گردنش گذشته و به دهانه تنور تعبیه گردیده آویخته می شود و در زیر آن تغاری از سفال گذارده شده است. حیوان در اینجا با گرمای یکسانی پخته می شود. بدون اینکه بسوزد، تابه هایی که در آنها کباب بریانی شود، همانند تابه مخصوص تهیه شیرینی است. نورالله، آشپز فاضل و معروف شاه عباس، نیز در رساله ماده الحیات درباره چنین بریانی می نویسد. بره را بعد از کشتن، نمک سود نمایند از اول شب تا صبح و از صبح تا پیشین.